بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله، نصلي ونسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لا نحصي ثناء عليك، كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم وأنعم وبارك على سيدنا وحبيبنا ونبينا وشفيعنا وقرة عيننا محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه نجوم الهدى الغر الميامين، لا سيما المهاجرون والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين، واجعلنا من المتبعين لهم بإحسان يا أكرم الأكرمين. اللهم نور قلوبنا بالعلم، وصحل أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم يا من هو أقرب إلينا من حبل الوريد، يا فعال لما يريد، حل بيننا وبين من يؤذينا بحولك وقوتك. اللهم يا كافي كل شيء ولا يكفي عنه شيء، اكفنا ما يهمنا من أمور الدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. با حمد و سپاس و ثنای بی حد بر تنها خالق و تنها مالک و تنها مدیر و تنها مدبر، تنها زنده کننده و تنها میراننده. کارها تنها و تنها در دست اوست. همه کس در همه چیز به همه چیز به او نیازمند است، و او به هیچ چیز در هیچ چیز و به هیچ کس نیازی ندارد، برخلاف آنچه که تحریفگران کلیسا و کنیست و آتشکده و بتکده و حسینیه کده و دیگر کده های بشری ادعا می کنند و بزرگان خود را بت کرده و به جای خدا نشاندهاند. خالق این هستی را نیازی به شریک و انباز نیست، و برای چنین توحید روشن و واضحی پیغمبران فرستاده. درود خداوند بر آن پیغمبران راستین از آدم تا خاتم، به خصوص به سرورشان و پرچمدارشان و موفقترینشان، که با تحمل رنج فراوان گنج آسمانی را به ما رسوند. و درود خداوند بر اهل بیت پاک او، بر همسران پاک دامن او، بر شاگردان و اصحاب با وفای او که به کتابش چنگ زدن، به دعوتش ایمان آوردن، به کتابش چنگ زدن، به شریعت و قوانینش عمل کردن و رسالت و امانت او را به نسلهای بعدی رسوندن. و بدین خاطر بود که خداوند میفرماید و علم ما فی صدورهم، اون چه در دل هایشون بود، یعنی اصحاب محمد، خداوند اونو میدونست. و لذا میفرماید که او یزکیهم، اونها رو تزکیه میکنه، و لذا مورد رضای قرآن قرار گرفتند. خداوند برای عبدالعابدین از اونها اعلام رضایت کرد و از همه مؤمنان خواست که اگر میخواهید مورد خوشنودی خداوند قرار بگیرید، به نیکویی بعد از محمد از اونها پیروی کنید. و نفرین خداوند و ملائکه و صالحین بر اون بازیگران، بر اون روباهان، بر اون روباهیت که ادعای تشیع و غیر تشیع میکنند، 14 معصوم تراشید و 12 معصوم تراشید و اینها رو به جای خدا نشوندند، تا حدی که اذن پیغمبر رو هم دست بوتهای خود دادند که بره وارد بهشت بشه.
این از فریب، این از مکر، این از نیرنگ، این از سامریگری، این از گوسال پرستی و امام پرستی، بلا تشبیه ائمه بزرگوار، از گوساله طلایی به گوساله امامت رسیدند. لیکن ائمه بزرگوار خود اهل سنت و جماعت بودند، خود تابع کتاب سنت بودند، بلکه از سنی ترین سنیان بودند. لیکن دشمن دوست نما را نتوان کرده علاج، شاخ را مرغ چه داند که قفس خواهد شد. و با عرض سلام و ادب شما بینندگان ارجمند در سراسر گیتی، از مؤمنان و صالحان و حقجویان و مرصفان، از خداوند متعال تقاضا دارم که در این ساعتی را که در خدمتتون هستم، آنچه را که مورد رضای اوست، آنچه را که برای سعادت دنیا و آخرت من شما مفید است، برای اصلاح قلوب و افکار و رفتار و گفتار و کردار و خانواده و جامعه من شما مفید است، خداوند آن را بر قلب و فکر و زبان بنده جاری نماید. و شما سروران ارجمند را، و شما برادران و خواهران محترم را، و شما فرزندان عزیز را از کسانی قرار بدهد که سخن را به نیکویی میشنوید و بهترینش را برمیگزینید. بهترین سخن، سخن خالق سخنه. بهترین سخن همچنان که رسول اکرم میفرمایند کلام خداوند است. و بهترین رهنمود، رهنمود نبوی. در شرح بهترین سخن، در شرح تنها حجت خداوند بر زمین که تنها کتابی است که به زبان آسمانیش باقی است، تنها کتابی است که از روز اول همه بشر مورد خطاب قرار داده، رسیدیم به آیه 54 از سوره شریفه انعام. دوباره این آیه تو یک مراجعه میکنیم، آیه 52-53 اینا رو مراجعه میکنیم، بعد انشاءالله که برسیم به ترجمه اش. تو آن ملتی را که خوانند رب، نمایند ذکر خدا صبح و شب، خداوند سفارش کسانی را میکنه که خدا را میخونند، نه بشر را میخونند، نه علی و تقی و نقی و گیلانی و بدوی و بقیه مخلوقات را میخونند، عیسی و موسی و بقیه هر که مخلوقات، هر که باشه، چه بزرگ چه کوچه، اینها رو سفارششون نمیکنه. میگه اینا رو میخونی، بری شما اونا رو پرستش میکنید، اونا رو شریک من قرار دادید، اونها رو جای من خدا کرده اید، بری پیروشون، بری دنبالشون، اگه شما راست میگه نجاتتون بدن. خداوند کشته نمیشه، علی کشته شد، خداوند نمیمیره، همه بزرگان مردن و حکازا. تان ملتی را که خوانند رب، نمایند ذکر خدا صبح و شب، ندارند هرگز مرادی جز این که گردند با رحمت حق قرین. هدفشون از دین اینه که رضای خدا را به دست بیارند، نه خرمای ولایت بچینند، نه خرمای حکومت بچینند. مران از در خیشتن هیچگاه، که هستند مشتاق یک تا اله، حساب شما هست از هم جدا، بود خاص خود هر کسی را جزا. یعنی همه تو محاسبه میشین، علی محاسبه میشه، غیر علی محاسبه میشه. خداوند در این دنیا قانون قرار داده، شهر هرت نیست. نه آقا، دلت به حسین بده تمام شد، دلت به عیسی بده تمام شد، کشتی عیسی سوار شد، کشتی حسین شد. اینا کشتی سازی کارتونیه، علکیه،
اینا بازی های کلیسا و کلیست و حسینیه و بقیه بودکده هاست. دین خدا این نیست. حساب شما هست از هم جدا، بود خاص خود هر کسی را جزا. اگر آن کسان را برانی ز خود، تو هم نیز خواهی ستمکار شد. بلی اغنیا را به قوم فقیر، همی آزماییم اندر زمیر. اینها در 3-4 جلسه گذشته کلمه به کلمه شرط داده شد که با لعن و انکار گویند باز که آیا خداوند بنده نواز بر این مردمان فقیر و بری بداد است نسبت به ما برتری؟ معیارهای جاهلیت معیارهای بشری همینه. نه آیا خدا هست آگاهترین بر آنها که هستند از شاکرین؟ هر آنگاه که جویندگان خدا باش واحدان صدا میزنه، جویندگان علی و تقی و نقی و غیر ذالک خبری نیست. اگه خود علی هر کسی بزرگ و کوچک غیر خدا را میخوند، میشد مثل ابو جهل، مثل ابو لهب بلا تشبیه. هر آنگاه که جویندگان خدا بیایند نزد تو ای مصطفی، باز نزد تو مصطفی میاند، کش پیش کس دیگه نه، دوازده امام و پارت پورت امامت و ابو چی عج و ابو صالح و عج و مج و کراج و همه اینا کشکولوژیه، شرکولوژیه، کارتون امامته، بازی های بسیار بسیار ویرانگر که نتیجه سیاسیشو به چشم خود در اصل خود میبینی. هر آنگاه که جویندگان خدا بیایند نزد تو ای مصطفی، بگو بر شما باد اکنون سلام، ز ما و ز یزدان والا مقام. اینا را به کی میگه؟ به اصحاب محمد، همونهایی که خمینی پلید هندی دیروز و صوفی بعدش و شیعه بدترش و بازیگر بدترش که درندگان و چرندگان سپاه و غیر سپاه خودشو بر اونها ترجیح میده، اصحاب خودش رو بر اصحاب محمد ترجیح میده. یک نفر در ایران شرک زده نتونه سر بلند کنه جوابشو بده. بگو بر شما باد اکنون سلام، ز ما و ز یزدان والا مقام. خدا فرض کرده است بر خویشتن کند رحمتی عام بر مرد و زن. کسی از شما گر کند کار زشت، ولی بعد از آن خط توبه نوشت، در این حال البته رب جهان ببخشاید او را بود مهربان. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. اینهایی که دینشون رو خالص کردن، دین رو به خاطر خدا میخوان نه به خاطر خرما، در صبح و شام عبادتشون بر پروردگارشونه، دعاشون مخصوص خداوند غیر خدا رو نمیخونن، جز رضای خدا چیزی دیگه نمیخوان، اینها همه دلالت بر چی میکنه؟ دلالت بر تجرد، دلالت بر توحید، دلالت بر محبت خداوند، دلالت بر ادب اسلامی. بلکه انسان مخلصانه تنها به سوی خدا نمیره مگه اینکه موحد خالص باشه. تنها رضای خدا رو نمیخواد، امام رضا رو با شریک نمیکنه، علی رو با شریک نمیکنه، اینه آنو با شریک نمیکنه مگه اینکه موحد خالص باشه. مشرکان همه اینا رو شریک میکنن،
و کسی صبح و شام خدا را نمیخونه مگه یک خدا را دوست داشته باشه؟ کسی خدا را در دعا و در عبادت و در خوشنودی و در رضا و در همه چیز یکتا نمیدونه مگه اینکه ادب اسلامی را آموخته و ربانی زندگی میکنه، همیشه با خداونده، برای خداست و با خداونده. خداوند به ما و شما چنین ایمانی عطا کند، نه ایمان مشرکان، نه ایمان قبر پرستان، نه ایمان پیغمبر پرستان، نه ایمان اهل بدعت و زلالت. همه ایمان دارن، همه کور و کرانند در این راه، همه با وهم میگویند الله، به قول علامه برقعی خدا رحمتش کنه. اصل قصه چی بود که قرآن این چنین به شما میتازه؟ همچنان که قبلا هم عرض شد، گروهی از روحانیان عرب، از اشراف عرب، عرب دوران جاهلیت، از اینکه دعوت اسلامی رو قبول کنند، دعوت توحید رو قبول کنند، تکبر میکردند. چرا؟ چون کسانی که دور بر محمد هستند ضعفان، مستضعفانند، اینا رو پیش خودش راه میده، ما که نمیشه با اینا بشینیم. امثال صهیب، امثال بلال، امثال عمار، امثال خباب، امثال سلمان، امثال ابن مسعود، امثالشون ابو جهل و ابو لهب و بقیه بزرگان قریش، مراجع اون زمان، سیستانی اون زمان، خامنه‌ای اون زمان، خمینی اون زمان، بیان با اینا بشینند که لباساشون بوی عرق میده به خاطر فقرشون؟ نه خیر. موقعیت اجتماعی اونها، این مستضعفان، بنا به معیارهای بشری، معیارهای جاهلی، این را شایسته این نمی کنه که سادات قریش، بزرگان قریش در یک مجلس ما اینو بنشینند. ولی از رسول خدا صلی الله علیه و آله خواستن تو اینا رو از خودی خورده دور کن تا ما بیاییم. پیغمبر امتناع کرد. بعدش پیشنهاد کردن خب یه جلسه خصوصی بر ما بگذار. کدوم دعوتگر که امروزی این قبول نکنه؟ این دنیا چقدر تفاوت کرده. بر اشراف یه جلسه بذار، بر فقرا یه جلسه دیگه بذار. این فقرا و مستمندان تو جلسه نیان. چرا؟ برای که ثروتمندان، دنیا پرستان همیشه دنبال چی هستند؟ امتیاز هستند. میخوان در هر موردی امتیاز خودشون داشته باشن، هیبت خودشون داشته باشن. پیامبر اکرم چون شدید الحرسه به اینکه هدایت بشن، به اینکه به جایی که به جهنم برن به جنت برن، گویا که تو خاطرش عبور کرد که همچی کاری بکنه. فوری دستور خدا آمد از بالای هفت آسمان، ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. اینهایی که صبح و شام فقط خدا رو میخونن، دنبال رضای خدا هستند، اینها رو از خودت دور نکن. دور کردنش چیه؟ که یه جلسه خاصی بر اینا باشه. ببین معیارها امروز چقدر تغییر کرده. امام مسلم از سعد ابن ابی وقاص رضی الله تعالی عنهم جمیعا نقل میکنه که ما 6 نفر با پیغمبر بودیم. مشترکان گفتن که اینا رو ترد کن تا اینکه بر ما گستاخی نکنن، یه حرفی نزنن که مثلا مطابق شأن ما نباشه. میگه من بودم، ابن مسعود بود، شخصی از قبیله حزیل بود، بلال بود، 2 نفر دیگه هم بودن. در خاطر رسول خدا، خاطر شریفش خطور کرد اون چرا که خدا خواسته بود. گویا که در نفس خودش هم چیزی گفته بود تا اینکه این آیه نازل شد. اون اشراف، اون بزرگان، اون بشری به اصطلاح، چرا ناراحتن؟
بلکه پیامبر برای این جلسه خاص میگذاره، مورد عنایت شونن و ولذا عیب جویی کردن. اما خداوند با کسی تعارف نداره، کل دعوتشون و کل درخواستشون از اساس ریشه کم کرد. میگه و ما علیک من حسابه من شی و ما من حسابک علیه من شی. ای پیغمبر، حساب اونا با تو نیست، حساب تو هم با اونا نیست. اینها رو ترد نکن که خودت هم از ظالما میشید، هاشا و کلا. حسابشون برای خودشونه، حساب این مستضعفانی که پیش تو هستن و حساب خودت هم برای خودته، یعنی هر کسی محاسبه میشه. این که فقیرن، رزق و روزی ندارن، این دست خداست، دست تو نیست. فقر و غنا ربطی به دین نداره، اینها ارزش های زمینیه. در مورد ایمان اینا معیار نیست و حاشا رسول خدا صلی الله علیه و آله که از ظالمان باشه. لیکن به هر حال خالی جیبان پردلان گشتند پیش بگم در مجلس رسول خدا صلی الله علیه و آله. فقراء الجیوب اغنیاء القلوب گشتند، اینا که جاه و مقامی نداشتن، لیکن چون به خدا چنگ زده بودن، خداوند قوی چون قویشون کرد که این موقعیت ایمانی رو بهشون داد. چرا؟ بلکه تنها خدا رو میخوندن، رضا و علی و تقی و نقی و بقیه بزرگواران اهل بیت یا غیر اهل بیت رو شریک نمی کردن. اون موقع لات و هبل و عزا و بقیه بزرگان اون زمان رو شریک نمی کردن. خب وقتی چنین شد، خداوند فیصله کرد این متکبران یه بهانه دیگه پیدا کردن، دیدن نه محمد علیه السلام کوتاه نمیاد، مثل مولایان این زمان سیاست بازی نمیکنه، بدوستان نمیکنه. هر موقع که ملا و روحانی و دیندار بدوستان کرد، دین سوخت، دین از ابزار سیاست قرار داد. و این مصیبت بزرگ مدعیان دین در این عصر، مثل هر عصری، الا من رحم ربک. متکبران استنکاف کردن، گفتن چطور از میان همه ماها خداوند این ضعفا رو جا میده؟ اگه اینا خیری می داشتند که از ما سبقت نمی گرفتند. این خودش یه فتنه بود، این فتنه ای بود که خداوند مقدر کرده بود بر این مالداران، بر این نسبداران، بلکه هنوز طبیعت این دین رو نشناختند، طبیعت دنیای جدیدی رو که این دین برای بشریت درست کرده هنوز نشناختنش، که چطور بشریت رو به اوج عظمت رسوند. این دنیای جدیدی که محمد و شاگردان و محمد ساختن، نه بر عرب بلکه بر همه دنیا تازگی داشت. و هنوز با همه اون چی که دنیا پیشرفت کرده، اون چرا دموکراسی و غیر دموکراسی مینامند با اشکال مختلفش، هنوز به این درجات نرسیدن. و کذالک فتنا بعضهم لبعض، این چنین است که بعضی رو بر بعضی دیگه مورد فتنه و امتحان قرار دادیم. اینایی که میگن که هاولای من الله علیهم سبیلا من بیننا، اینایی هستند که خداوند از میان ما بر اینا منت گذاشته، برتریشون داده. قرآن اینا رو با صیغه استنکار رد میکنه. علیه الله به علما بشاکرین، آیا خداوند دلها رو نمیدونه؟ آیا خداوند شکرگویان رو بهتر از دیگران نمیشناسه؟ ولذا در ابتدا مقرر داشت که هدایت، روشندلی، روشن ضمیری، نور خداوندی است که در دل هر کسی که بخواد میتابونه. به این معنا که میبینی این دل درش چی هست؟
دلهایی که خداوند میدونه که شکر این نعمت رو میذارن، دنبال نعمت و هدایتن، دلشون رو با این روشن میکنه. ولسر نعمت ایمان، نعمت هدایت، نور توحید مرتبط با ارزش های زمینی و که در میان بشر رایجه نیست. خداوند هر کسانی را که شاکرش باشند این نعمت رو بهشون میتابانه. دیگه مهم نیست که از موالی باشند، از ضعفا باشند، از فقرا باشند، از مستضعفان باشند. میزان خداوند درش این معانی جایی نداره. این معانی رو بشر با جاهلیت های خودشون درست میکنن و این فضیلت خداوند با علم کاملی که داره، این نور هدایت و نور توحید و با علم و آگاهی کاملی که از دلهای بشر داره، اونهایی که مستحقش هستن، دنبالش هستن، بهشون میتابونه. دیگه این اونو اعتراض کنه براش مهم نیست. ولذا به رسولش که قاصدشه، پیغمبرشه، حبیب حق، سرور خلق، دستور میده که به اینها که متکبران برشون تکبر میکنن، اشراف مسخرهشون میکنن، بهشون پیش سلام باش. تو محمد بهشون سلام بده. عجب حرفی ها. و بهشون بشارت بده به اون چیزی که به اون رحمت و مهربانی که خداوند بر خودش نوشته، که هر کسی از اونها اگر گرفتار بدی شد و توبه کرد تا قیام قیامت اونو من میبخشم. همین هایی که خداوند بهشون به پیغمبر عظیم و شأنش دستور میده که به اونها نسبت به اونها پیش سلام باشه، تا این حد لشکریان ابن سبا در لباس تشیع اونها را کافر میدونن. اما قرآن به پیغمبرش میفرمد که و اذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم، بگو سلام بر شما باد. اونها اینایی که به آیات های ما ایمان دارن شون سلام بده، بگو پروردگارتون بر نفس خودش رحمت و مهربانی رو نوشته. چه تکریم بالاتر از این؟ بعد از نعمت ایمان، بعد از اینکه حساب کتابشون رو وعده بده که آسون بشه، چه تکریم بالاتر از این؟ تا حدی که خداوند جل جلاله و امن والوه رحمت و مهربانی رو بر خودش فرض میکنه. ولی بر کی؟ بر اونه که امنون به آیاته، اونه که به آیهاش ایمان میارن، نه به امام زمان چرتکی و پیرتکی ایمان میارن. این آیات شیطانیه، آیهاش قرآنیش ایمان میارن. ولی زب رسولش دستور بده که علیه السلام که آن چی از رحمت و مهربانی را که خداوند بر نفس خود مبارک خودش نوشته بهشون خبر بده، که اون شامل عفو و مغفرت گناهانشون میشه. هر موقع که توبه کردن، اصلاح کردن، خدا گناهانشون رو میبخشه تا قیام قیامت، هر کسی که در راهشون بره. اینجا جهالت چیه؟ انسان وقتی گرفتار گناهی میشه این گناه انجام نمیده مگه با جهالت؟ هر بدی که انسان انجام بده این از جهالت نفسشه، خدا را غافل میبینه از خودش. هر موقع توبه کرد و اصلاح کرد، از گناه دست برداشت، مورد مغفرت خداوند قرار میگیره. ولذا بهترین گناهکار اونه که زود توبه بکنه، زود به خداش بازگرده، به دامن خداش بازگرده. وقتی انسان این آیه ها رو میبینه میدونه که اسلام
بشریت رو از چه گودالهای برگ برداشته، چه به چه اوجهایی رسونده. امام ابو جعفر طبری، خداوند مازندران رو دوباره به عقیده این شیرمردانی که از فرزندانش هستن بگردونه، با سند خودش روایت میکنه از حضرت ابن مسعود که اشراف قریش از جلسه پیغمبر رد شدن، دیدند که صهیب و عمار و بلال و خباب و امثالشون از ضعفای مسلمانان نشستن، گفتند که ای محمد از قوم خود دست برداشت با اینا نشستید؟ اینا هستند که خداوند در میان ما بر اونشون منت گذاشته، آیا ما تابع اینا باشیم؟ اینا از خودت دور کن، اینا دور کردی ما میان پیروت میشیم. فوری این آیه نازل شد: ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه تا وكذلك فتنا بعضهم لبعض. در روایت دیگه اقرا ابن حابس تمیمی و عینه ابن حسن فزازی اومدن، دیدن که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم با بلال و صهیب و عمار و خباب و بقیه تعدادی از مؤمنان رضی الله عنهم جمیعا نشسته، وقتی دیدن اونها رو تحقیر کردن، اومدند پیش پیغمبر گفتند که ما دوست داریم شما جلسه خاصی بر ما بگذارید، لیکن ما میخوام اعراب فضل ما را بدونن، بلکه گروه های عرب، قاصدان عرب میان پیشید، سفرا به اصطلاح امروز، ما شرم میکنه که با این برده ترین ها بشینیم. برده ترین ها، نه برده ها فقط. ما وقتی میام اینا از پیش خودت بلند کن، ما میریم شما دوباره باشون بشین. گفت باش، نامه بیاری بنویسین. میگه ما در یک گوشه نشسته بودیم، جبرئیل نازل شد و این آیه رو نازل کرد: ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. هنوز نامه رو ننوشته. رسول خدا صلی الله علیه و آله نامه رو گرفت انداخت دور. وقت میگه ما ثم دعانا فاتیناه، ما رو خون، ما آمدیم پیشش، فرمود سلام علیکم، سلام بر شما باد، کتب ربکم علی نفسه الرحمه، پروردگارتون بر نفس خودش مهربانی رو نوشته. میگه ما باش می نشستیم. وقتی قبل از این آیه، وقتی که میخواست بلند میشد و ترکمون میکرد، آیه نازل شد: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم، صبر کن با اونایی که با خدا رو میخونند، خدا پرستن، موحدن، یکتا پرستن، شکیبا باش باشون. میگه بعد از این رسول خدا صلی الله علیه و آله با ما می نشست. وقتی که اون ساعت بلند شدنش میرسید، ما بلند میشدیم میرفتیم تا اون بلند میشد، قبلا خودش بلند میشد. و بعد از اون و کان صلی الله علیه و آله بعدها انه رآهم بدأهم بالسلام، وقتی اونا رو میدید، همین مستضعفان رو میدید، پیش سلام میشد. امروز یک عالم، یک مولوی هست که به مستضعفان پیش سلام بشه؟ شانش کم میشه. پیغمبر به عبدها، به بردترین ها پیش سلام میشه. همین هایی که قربانیان باندهای مده تشیع، اونها را تکفیر میکنن، هم اسمهاشون رو میکشن در عراق، در سوریه، و میگن ما تابع اهل بیتی، اهل بیت کرملین و اهل بیت کاخ سفید. در صحیح مسلم هست که ابو سفیان
اومد دید سلمان و صهیب و بلال و گروهی نشستن، گفتند که شمشیر، اینا گفتن که شمشیرهای خدا این دشمن خدا را نگرفت. اون موقع که دشمن خدا بود، الان که مسلمان شده. ابو بکر گفت که رضی الله عنه چون حرفی را به یکی از بزرگان قریش میزنید و سرورشون، الان یعنی چی؟ یعنی مسلمان شده، تمام شده. یعنی گویا که ابو بکر از موضعشون راضی نشد. چرا؟ چون حرفی، چون این حرفی میزنید، برکه اسلام خلاص، وقت کسی مسلمان شد تمام شد. آمد پیش پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم و بهش خبر داد ابو بکر. پیامبر فرمود که ای ابو بکر، لعلک اغضبتهم، شاید اونها را عصبانی کردی. اگر اونها را عصبانی کردید، خدا را عصبانی کردید. اینا همون عبدها هستند، همون برده ترین ها هستند. ابو بکر فوری آمد پیشون، یا اخوتا، ای برادران عزیز، من شما را ناراحت کردم؟ قالوا لا یغفر الله لك یا اخی، نه خدا ببخشدت برادر ما. ببین در مقابل چنین مثال هایی، در مقابل چنین روایت هایی، ما چه دنیایی حرف میزنیم؟ از دنیای فرشتگان یا از دنیای بشر؟ آیا همه بشریت نیاز نداره در مقابل چنین حوادثی خیلی با دقت تأمل کنه؟ برای این حوادث، این نصوص، این وقایع فقط یک ارزش های حقوق بشری نیست، خیلی خیلی بالاتر از اینه. اینها یک چهره عجیبی از زندگی بشر در تاریخشه که چطور بشر تونسته به این اوج عظمت برسه در سایه تربیت محمدی، و هنوز هم دین محمد زنده است، هنوز هم دین خدا زنده است، هر که بهش عمل کنه میرسه، بلکه قبلا تجربه شده. دین همین دینه، لکه چه نیاز داره؟ کتاب همین کتابه، سنت همین سنته، لیکن نیاز به تصمیم و یقین و مردانگی میخواد که به این چنگ بزنه، عمل بکنه. اینو نشون میده که چطور اسلام به قول اهل علم این نسل و نسل بشریت رو در اون موقع از گودالهای عمیق جاهلیت برداشت و به اوج عظمت رسوند، تا حدی که زمام بشریت رو در دست گرفتن، رهبری بشریت رو در دست گرفتن. قدر اینها رو کسی میدونه که تاریخ صدر اسلام رو بشناسه. کتاب ماذا خسر العالم من حطات المسلمین رو مثلا بخونه. این کتاب در به زبان فارسی هم ترجمه شده، حدود خسارت جهان از انحطاط مسلمانان. اما نگرش جاهلیان، نگرش بشری، نگرش به اصطلاح امروز ضد حقوق بشری در چی مشخصه؟ در سخنان اشراف اون زمان. ای محمد علیه السلام، قوم خود رها کردید و با این برده ها نشستید، اینها رو از ما ترجیح دادید، و چنین احتقاری اینا را به که میگه؟ به اصحاب رسول خدا، سابقان اولیه، بلال، صهیب، عمار، خباب، امثالشون از ضعفا. نگرش بشری جاهلی اینه، بدون نور آسمان. یعنی چی؟ یعنی تعصب نسب، تعصب زبان، ارزش‌های مادی، طبقاتی، همه اینها رو آخوند پلید در لباس تشیع مقدس کرده، همین جا همه این جاهلیت ها رو. بعضی از اینا که قرآن به پیغمبرش دستور میده که
در میان نجات پرستان عرب در اون موقع که دستور میده که بهشون سلام کن، بعضی هاشون اصلا عرب نیستن، صهیب رومی، سلمان فارسی. ببین در اون زمان که نجات پرستی داره موج میزنه، بعضی هاشون ثروتمند نبودن. اینا چیه؟ اینا سرداب های عمیق نادانی و جاهلیته و اینا هیچ شبیه سرداب امام زمان و سرداب جمکران و این سرداب های که به اسم های متعدد درست میشه، لیکن اسلام به اینها هیچ اهمیت نمیده. این نعره های نادانی و سخیف رو بهش اهمیت نمیده، نه نسب و نه حسب و نه مال و نه ثروت. و مرزا اقبال لاهوری میگه که میفرماید که رحمت الله علیه، ما مسلمانیم اولاد خلیل، از ابیکم گیر اگر خواهی دلیل، ملت ابیکم ابراهیم. این نسب که به درد میخوره، نسب عقیده، نه نسب تخم مقدس که امامت ازش درست کردن. با وطن وابسته تقدیر امم، بر نسب بنیاد و تعمیر امم. لیکن اصل ملت در وطن دیدن که چه، باد و آب و گل پرستیدن که چه، بر نسب نازان شدن نادانی است، حکم او اندر تن و تن فانی است. ملت ما را اساس دیگر است، این اساس اندر دل ما مزمر است، حاضریم و دل به غایب بسته ایم، پس زبند این و آن وارسته ایم. اسلامی که از آسمان اومده، از افکار بشری سربلند نکرده، خواب نما نشده. زمین همین زمینه، این نهال تازه که اومده دنیا رو دگرگون کرده. روح آسمانی وحی آسمانی به پیغمبرش، به محمد صلی الله علیه و سلم که در قله بنی هاشم، از قله قریشه، به ابوبکر دستور میده که به این بردگانی که شما چنین حرفی زدید نکنه ناراحتشون کردید. فوری ابوبکر با تجدید نظر میکنه، میره دنبالشون، آیا من شما ناراحت کردم؟ یک چنین ارزش های را آیا حقوق بشر بهش رسیده؟ دموکراسی ها بهش رسیدن؟ کمونیستی بهش رسیده؟ لیبرالیسم بهش رسیده؟ همه این مبادئ در همین قرن لهله ورده شد، چیزی جز اسلام نمونده. لیکن کدوم اسلام؟ اسلام رافضی یا اسلام داعشی؟ مشکل اینجاست. همین بردگانی که خداوند به پیغمبر عظیم و شنش دستور میده که پیش سلامشون باش و باشون شکیبا باش، صبر کن، بلند نشو تا اینکه اونها بلند میشن. اون کیه؟ محمد ابن عبدالله، ابن عبدالمطلب، ابن هاشم، و بعد از این اندر نسب رسول خداست، خیر خلق الله، که جهان شخصی مشرفتر و بهتر از اون ندیده. ولذا وقتی که ابو سفیان شیخ قریش، رهبر قریش، میاد و میسته در صف، عمر رضی الله عنه، بلال و بقیه صحابه رو راه میده، اون وایستاده تو صف. اون که گله میکنه میگه تو مثل اونا هستید؟ تو مثل سابقان اولی هستی؟ این چه تفاوتی شده در دنیا؟ اینا که در ظرف 50 سال، کمتر از 50 سال، چهره جهان عوض کردن، این ها که شاگردان کلیسا و کلیست و آتشکده در لباس رافضیگری شب روز میرن سب و شتمشون میکنن، تا حدی که همسران پیغمبر رو روسفی میدونن، بعد میگه ما آل بیتیم، ما آل بیت
آل بیت چنین است و چنان است. آیا تمدن های بشری امروز به این مرتبه از عظمت و اوج رسیده؟ میبینیم همه تجربه ها شکست خورد، همه مذاهب، همه اوضاع، همه نظام ها، همه افکار یکی بعد از دیگری مثل مهره شطرنج. بشر رو بدون ذبح، بدون قتل، بدون کشتار به این درجات رساندن، بدون فقر، بدون چپاول. ورزاید بیاید دینتون رو بشناسید تا بدونید که چه گنج عظیمی رو دارید. و آخر دعوانا الحمد لله رب العالمین و صل الله على سیدنا محمد و على آله و صحبه اجمعین. سراغ واتساپ. ربنا يزعج البعض منكم. خب این رهبر راستگران فرانسه که میگه که عربستان سعودی و قطر و ترکیه دشمنان ما هستند، باید با مصر و امارات و روسیه و ایران بر ضدشون هم پیمان بشیم و با اصولگرایی اسلام که ترکیه و سعودی و قطر بجنگیم. ماشاءالله. و دولت هایی رو که با اینا می جنگن و اصولگرایی اسلام می جنگه مثل مصر و امارات و ایران، اینا رو کمک کنیم. بفرمایید. ربما يزعج البعض منكم تسمية العدو، لأن تسميته تفرض إعادة تقييم لعدد من الصداقات الدولية، وتفرض طرح سؤال عما إذا كنا نستطيع أن نستمر كحلفاء للسعودية العربية وقطر، وهو بالضرورة يفرض علينا طرح سؤال حول غموض تركيا تجاه الأصول الإسلامية. چند ماه پیش از انقلاب ترکیه زد. الکی نیست که انقلاب رخ میده ها. این کودتا ببخشید. و ان نعترف بان الاتفاقيات الدوليه والتحالفات التي قمنا بها جعلتنا في الظرف الراهن حلفاء للاصوليه الاسلاميه بدلا من ان نكون اعداء لها. لذلك أنا أقترح أن نقوم بتغيير تحالفاتنا ونعتبر أن كل الذين يكافحون ضد الأصولية الإسلامية حلفاء لنا بدون. خب این خلاصه حرفش همینه که ترجمه کردم. پوتینی که این بچه ها رو داره میکشه و کشته و هزاران امثالش رو، از اردوغان میخواد که حقوق بشر رو با کودتاچیان ترکیه مراعات کنه. دوستمون دکتر محمد براک نوشته که این آقایون از مزدوری حرف میزنن، لیکن مرجع اعلاشون از
سر تا قدم با 200 میلیون دلاری که از برمر گرفته در مزدوری غرقه. همیشون بود که جایزه گذاشته بود که یک رأی از آرای تشیع را بیاید به امام جعفر صادق ثابت کنیم، من به شما جایزه میدم. مبلغ زیادی هم گذاشته بود. دوستان این مطلب خیلی مهمه. روزنامه معارف اسرائیل مقاله از مارک هوبلز منتشر کرده که میگه که دین تشیع در ضمنشون حوثی های جارودی هستند که جز اینا هستند برای مصلحت ما کار میکنه و از ابزار ما در خاورمیانه. اگر این دین نمی بود ما نمیتونستیم دنیای عربو به جنگ های متعدد مشغول کنیم. به خاطر این دین تشیع که ما انتشار اسلام در اروپا جلوشو گرفتیم و هر مقاومت اسلامی رو به وسیله تشیع شکست دادیم. با تشیع تونستیم اسلام رو تحریف کنیم، تاریخ اسلامی رو تحریف کنیم، مساجد رو به حسینی ها تبدیل کنیم و شعائر انتقامی رو در اونجا رایج کنیم. به جای کعبه مقام ها و مرقد های وهمی گذاشتیم که شیعیان در اونجا به جای کعبه حج بکنند. وقتی که یک مسیحی یهودی به پیغمبر بدگویی بکنه مسلمانان تظاهرات میکنند و اعتراض میکنند، لیکن وقتی که یک شیعه در تلویزیون به عرض پیغمبر توهین بکنه، سب اصحابش بکنه، قرآن رو تحریف کنه، هیچ انتقادی یا هیچ عکس العمل مهمی از مسلمانان دیده نمیشه. کشیش زویمر میگه که هر درختی رو باید یکی از فرزندانش قطع کنه. میگه ما این روزنامه میگه که ما بدین وسیله تونستیم مسلمانان رو متفرق کنیم و متشتت و تشیع را جوری برنامه ریزی کردیم که مبناش بر کینه توزی باشه. اینا همش درسته دیگه. و ما اونا رو طوری برنامه ریزی کردیم که با مال و جان خودشون به وکالت از ما بجنگن بدون که چی خرج کنیم، با خمس و پول خمس و مقام ها مقامات متعالیات به صلاحات و متعالیات. ما اونا رو چونین برنامه ریزی کردیم که بیش از 1200 سال منتظر شخص موهومی هستن. میگه چطور تشیع رو ما نساختیم که ابن سبع از ماست؟ میگه تفکر شیعه طوری درست کردیم که اولین و آخرین دشمنش یک سنیه. این حرف همش درسته. این کلیپ رو با هم بشنویم، خیلی جالبه. از دو تا امیر این دو تا امیر برادرن و خود این امیر در فتح کابل نقش داشت، یعنی در افغانستان اون زمان. من ایشون رو دیدم، واقعا دارالمعارف حتی عبری هم بلده، حدود 7 زبان بلده. امیر سعود بن فواز شعلان و برادرش امیر نائف بن فواز شعلان با هم بشنویم. و اما الان فننتقل الى موضوع الانقلاب المهم لعله من اخطر النقاط المفصليه في تاريخ الامه لو نجح هذا. میگه ما الان منتقل میشیم به انقلابی کودتایی که در ترکیه صورت گرفت که شاید که از خطرناکترین حوادث زمان باشه. الانقلاب المشؤوم لكشف این کودتای نافرجام و منحوس دکتر سعود بن فواز شعلان. فبطن الامه و ظهرها ولكان استفراد تام للمشروع
الصهيو الصفوي غربي مش أجرنا توطئي صفوي وصهيونيست وصليبي جهان إسلام ويرام كار. ترك يا إخوتي تذكروا هذه الكلمة. هذا الثالوث الثالوث هو متفق كلام على هذا. إيه سالوس إيه ستة صادو يادتون ناري صفوي اسمه صهيونيست وصليبي. عن الصادات الثلاثة نحن نتكلم عن الصادات الثلاثة صفوي صهيوني صليبي هذا المثلث يجب أن يكون دائما إن مثلث هميشه در ذهنتون باشه بين أعيننا لننقذ أمتنا من ضرر بلكه أمتمون را نجات بدیم إن ستة صادو يادتون ناري ستة صاد هم پیمان احذروا الصادات الثلاثة احذروا الصادات الثلاثة وإخوتنا في أفغانستان منذ القدم قالوا احذروا من الشينات الثلاثة يجي برادران ما در أفغانستان در قديم يقولون كاز ستا شين برحزار واشين لكن سنتكلم عنها لاحقا والشينا السابق شيء شيوعية كومونيستي و سين الشيو شين مقصود شين متواجه نمشان إن شاء الله لكن أما فيما يختص بهذا الانقلاب من أخطر وأكبر تهيئة وتحضير لأي انقلاب في أي مكان في العالم إن كودتاي كسورة كيت خطرناك ترين وبزوغ ترين وبرخايش ترين كودتا در تاريخ بود در جهان بود حصل البارحة إخوتي أكبر مخطط انقلابي صرف عليه المليارات و... بزرگترین برنامه توطئه کودتایی که در دنیا بهش خرج شده اون حرف اون راستگرای فرانسوی رو که رئیس حزب راستگرا اونجاست که چند ماه پیش هم خدمت موضوع کردم الان اعادهش کردم و جهز له المعدات والطائرات والدبابات و الاحداث و الاعلام میگه این همه که بهش خرج شده از هواپیما و از لوجستیک و از رسانه های دست جمعی و والاقتصاد والسياسه اقتصادی سیاسی والغطاء كلها كانت مجهزه همه اینا میگه آماده بود اخوتي قبل ان نتحدث عن هذا لابد ان نتكلم عن شيئين میگه قبل از که این موضوع شرح بدم از دو چیز دو نقطه رو باید شرح بدم یهود دونما منذ 1663 یهودیان دونمه از سال 1963 شبطای که شبطای اسمشونه هو شبطای دیوی شبطای دیوی اسمشونه هذا یهودی من سالونیک این یک یهودی از سالونیک في تركيا در ترکیه قال ان نهاية العالم في سنة 1663 ایشون میگفت که اون موقع میگفت که نهایت جهان سال 1663 اون موقع یعنی قال لليهود اعطوني اموالكم به یهودی هم میگفت اموالتون رو بدیم فلما اعطوه اموالهم وقتی که وجدت الف وقتی که اموالشون رو بهشون دادن یه تفکر یهودی مثل تفکر شیعه تفکرات مذهبیشون البته 666 وقتی که اموالشون دادن سال 63 1663 فرا رسید ولم تحدث نهایت العالم و دنیا تموم نشد ادعوا عليه بالنبوه وحكموا عليه بالاعدام بعدم اعدامش کردن ادعای نبو ادعا کردن که آقا ادعای پیغمبری کرده و اعدامش کردن همین ادعایی که در تشیع هست امام زمانی این تشیع امام این امام زمانی همون یعنی نسخه همونه ف طلب مقابله الخلیفه وقال حكموا علي بالاعدام لانني اسلمت میگه که چون من این اون وقت تقاضای ملاقات با خلیفه رو کرد که گفت من چون مسلمان شدم میخوان من رو اعدام کنن و قال بما انك اسلمت اذا يبطل محكمه اليهود عليك فهذا الشخص انشا نحله سريه ده میگه این شخص
اومد یک مذهب باطنی مخفیانه به درست کرد، از اونجا محکمه رو باطل کرد که من مسلمان شدم، دیگه محکمه یهودی شاملش نمیشه. داخل الکیان العثمانی فی آخر ایامه، در داخل دولت عثمانی در آخرین سالهاش اینو این نهله رو ایجاد کرد، این مذهب باطنی رو ایجاد کرد. سمیت به یهود دونمه، که اسمشون یهود مشروع، که یهود دونمه فتح فتح الله قلن هو هذا، لكن ان شاء الله في وقته. سرية داخل الكيان العثماني في آخر أيامه سميت بيهود الدونمة، يعني يظهرون الإسلام خارجا ويبطنون اليهودية داخل. إنا إن مسها إن طريقة تظاهر بالإسلام كان، لكن هنوز بيهودية شون هستن. لابد أن نخصص حلقة كاملة لنتحدث عن هذا. باید یک برنامه کامل راجع به این موضوع داشته بگذاریم. لكن ان شاء الله في وقته. لكن در وقت الاتفاق مع فرنسا في ذلك الوقت. او موقع با اتفاق با فرانسه تمكنوا من الجيش ومن المال. تونستند که هم در ارتش و هم در اقتصاد ومن الصحافه و هم در روزنامه ها نفوذ كانت بيدهم. اینا دستشون. و ابنهم البار كان كمال مصطفى الذي لقب زورا وبهتانا بأتت. وفرزندشون هم فرزند خلفشون هم مصطفى كمال اتاتورك که به نادرستی اونو مجاهد مینامند. ترک یعنی ابو الاتراك وهو اتاتورک مینامند، ببخشید که یعنی پدر اتراك، در صورتی که اون یهودیه. من خائن خان الاتراك، در صورتی که این شخص خیانت به ترکیه کرد، خلافت اسلامی رو اون انداخت، مثل همین کوتاهی صورت گرفت، همچه کوتاهی انجام داد و هزاران نفر عالم رو کشت. اذن اردنا ان نوضح هذه اولا و میخواستیم اینو شرح بدیم اولا. ثم سمعتم بگولن و حرکت گولن، شما گولن و جنبش گولن عبدالله گولن رو شنیدید. و من هو هذا الشخص، این شخص کیه؟ فتح الله گولن هو كان ببخشید فتح الله گولن امام مسجد صغير في قرية صغيرة. یک امام یک مسجد کوچک در یک قرية کوچک بوده. في الأمازون. در آمازون. ومن ثم خرج وذهب إلى أمريكا. اونجا خارج شده رفت أمريكا. وهو صوفي. یک صوفیه. ويجب أن نفهم هنا إخوتي. يجب أن نفهم أن حركة شبطاي. بعد بدونم که خوب اینو توجه کنیم که جنبش شبطای یهودی هي من فرقه القبله في اليهود، از مذهب قبله در یهودیت دیه، یعنی صوفیه. حرکت القبله هي الاب الروحي للصوفيه، جنبش قبله پدر روحی تصوفه. لانها تؤمن بوحده الوجود، انا که ایمان به وحدت وجود داره. كما ان الصوفيه تؤمن بوحده الوجود، همچنان که صوفیان اعتقاد به وحدت وجود دارن. وتؤمن بالاجتهادات والترقي والعياذ بالله حتى يصبح بذات و ايمان بين درك انسان ترقي بيكون تا انكه خود خدا بشه. اينا بدر فنا في الله در تصوف وما ده ديگه اتحاد بذات الله والعياذ بالله. اينا معتقد به اتحاد به در اسلام اتحاديه بهشون گفته میشه که با ذات خدا یکی میشن بالله في كلا الحالتين. ولذلك نرى ثالوث اخر اخوة، والان یک سالوس دیگه میبینیم. لابد ان نتكلم عنه ان شاء الله حلقه در یک حلقه در یک برنامه راجع به این سالوس صحبت کنیم. اصح نتكلم عن حركه شبطاي ويهود الدونمه، که راجع به جنبش شبطاي و یهودیان دونمه با صحبت بشه. و عن حركه گولن و جنبش گولن فتولا گولن تاريخها والصوفيه وتصوف حركة أيضا الخميني، لأن الخميني وهمشون جنبش خميني كخميني خودش أيضا هو صوفي من أصحاب ابن عربي من أصحاب كخميني خودش صوفي بوده از شاگردان ابن عربي وحدة الوجود كصاحب وحدة وجوده. فيجب أن نفهم أن هذا الثالوث بعد إن سالوسو خوب بفهمي إن مسلسو خوب بفهمي الرافض الخميني خميني الرافضي
الصفوي, الصفوي وحركة الجولين وجنبش الجولين فتولى الجولين الصوفي الصوفية الغالية صوفي غالي وحركة شبطاي وجنبش الشبطاي اليهودي بيهود الدونما هي كيهودان الدونما هستن يتفكر دارنا هنا همشون الحركة مكملة لبعضها هنا مكملة هم ديجي هست عندها أداء واحد هو الإسلام يك دشمن داران دشمن شون إسلام دار واقع وتعلمون أن حربهم على الإسلام هو لشيئين توحيد وبخاطر دو شيء با إسلامي جنگ عندي كي بخاطر توحيد خالص كي بخاطر توحيد خالص وصافي يفرق بين الخالق والمخلوق توحيد خالصي كبين خدا وبين خالق ومخلوق فرق قائل مشي ويجعل المخلوق تبع لهذا الخالق المخلوق تابع خالق قرار ميده عبد بنده قرار ميده تابع له ومطيع قرار ميده ايضا قوة قوية شديدة تسمى بالجهاد تحمي همچنين قدر نيروي قوي كي اسمش جهاد كي دفاع میکنه حمایت میکنه از هذا التوحيد از این عقیده دفاع میکنه ولذلك اعلنوا الحرب على الاثنتين فما حصل البارحه جذوره من اكثر من 30 سنه اخوتي میگه اون چرا که دیروز رخ داد ریشش بیش از 30 ساله که 30 متوجه نشم 30 یا 300 فما حصل البارحة جذوره من أكثر من 30 سنة إخوتي. ريشاش بيشاسي صار حركة جولين. حركة جولين. للأسف سخر لها من بعض الدول العربية للأسف. بيجي جون بشه جولين بعض الدولتها العربية متأسفانة برش مليارات خارج كردن. أكثر من 22 مليار. بيشتر از 22 مليار دولار برين جون بش خارج كردن. دولار أصبح لهم. أكثر من 111 مدرسة في العالم. بيشتري 111 مدرسة دارا. عالم. دار الدنيا. ولهم 16 جامعة. 16 دانشقة دارا. ولهم بنكين. دوتا بنك دارا. في تركيا. دار تركيا. ولهم صحيفة يومية و. روزنامة دارا روزانة. أسبوعية ولهم. وهفتة مجلة هفتاجي دارا. محطات. تلفزيون وتلفزيون متعدد دران وتغلغلوا بالاتحاد مع يهود الدون با اتفاق با يهوديان الدون مي لأن نفوس كردن در جامعة أرى الغرب بأن يهود الدون والعلمانية لأنها هي أصل وبرادرش ميجي كي وحتى لايكها العلمانية هي مخطط ليهود الدول ما ميجي لايكي هم خودش از برنامه هاي يهود الدول ما در تركيا ولذلك حتى نوضح للمشاهد العلمانية وطبعا العلمانية في تركيا برادرش ميجي كبا لايك لا يستروا در تركيا مش عارف دين بربينا دقام هي وليدة يهود الدونما بيجي لا يستروا در تركيا ساخت يهوديان الدونما هست فهذه الحركة عندما شعر الغرب بأنها انفضحت وأصبحت ينظر لها على أنها خارجة عن الإسلام وأنها حركة صهيونية این جنبش چون در اسلام رسوا شده و یک حرکت صهیونیستیه و مردم متوجه شدن اذن ارادوا ان يخرجوا لها حركه من رحم خواستند که از جنبش حرکت جنبش دونمه یک جنبش دیگه به نام اسلام ازش بیان بیرون که جنبش فتح الله گلین باشه ما يظنون على انه الاسلام ونحن نعلم انه اونا گمان میکنند که اسلامه ولی ما میدونیم که نیست هو خارج الاسلام ما میدونیم که خارج از اسلامه و هي حركه الغلات من الصوفية أصلا. إن عبارات از جنبش غلات الصوفية صوفيان غالي. أصحاب وحدة الوجود. أصحاب وحدة الوجود. لفتح الله جولين. أثبت الله جولين. أخي وهذا المشروع. 16 جامعة عفوا. 16 دانشقة. 10 جامعة وكان المراد منها. عندما انهار الاتحاد السوفيتي وهدف این بود که وقتی شوروی سقوط کرد علموا على ان الاسلام
الصحيح السلفي من رسالة الإسلام الصحيح السلفي السني الذي يبنى على الكتاب والسنة ما بناش بالكتاب والسنة هو الذي سوف مدرسة الدليل يعني مدرسة الدليل ومدرسة الدليل إن بهترين تعبيرك شني دائما مدرسة السلفيات مدرسة دليل مدرسة تقليد نيست مدرسة وهم توهم نيست مدرسة هذيك مدرسة الهوى وهذه مدرسة الدليل او مدرسة مدرسة هوا شوف تصوف مدرسة هوا براسيس اي مدرسة مدرسة دليل از كتاب السنة اي نعم ارادوا هم علموا على انها هذه المدرسة سوف تحل في هذا الفراغ درستان ان مدرسة ان تفكر جاي خالي رو پر ميكنه بعد شكست شوروي ولذلك ارادوا ان يجعلوا سدا امامها ولذلك خاصان در مقابلش يك سد قرار بدن التصوف تشيع هميشه اينطوريه ديگه هذه الصوفيه الغاليه از اين تصوف غالي يه سد درست كنن فهم يربون الاطفال على غسيل دماغ ك بچهاشونو بر مغشويي ميكنن مثل تشيع دقيقا عمل من الذكر الصباحي والمسائي باين ذكراي الصبح والشب ك ذكراي بهداتي بدي ايجاد كردن بحلقات فيها من ما يسمى بحلقات الدراويش باين حلقات الدراويشي كدروس كردن ومن ثم تربية على الطاعة العمياء الطاعة العمياء وبعد ذلك يكي ازابش مغشوشون انك اطاعت كركرانه داشته باشن ومثلهم في ذلك وفي نفس الوقت اخوتي قدره علميه هائله يعني قدره ودر اين حال قدرات علميه انها محدود دارن علميه بمعنى بزورك. العلم الحديث مقصود از علمي قد علم جديد ما في شك دانش جديد بها واصبحوا يتغلغلون في قطاع وبدين وسيله در همه جامعه نفوذ كرد الجيش در ارتش في تركيا در تركيا والقضاء لانهم يعلمون در دوستاري على ان الجيش يحدث الاحداث ميدونند كه ارتش حوادثو ايجاد ميكنه والقناع الذي يتدثر من خلاله هو القضاء و روباندشون به اصطلاح نقابشون دادگستریه ورزه در هر دو نفوذ کردن لذلك القضاء الشامخ داد قصري أهلي مسخرة ميكونه القضاء الشامخ القضاء الخبيث الذي هم يجي بعلم داد قصري خبيث يراد أن يكون هو القارئ لحكم الإعدام على هذه الأمة باسم القانون با این قضای دادگستری خبیثی که باسم قانون امتو از بین ببره باسم الدستور وعندما عدلوا الدستور اخوتي ما حصل وقتی که قانونو عوض کردن كان له ما حصل البارحه كان له ثلاث مراحل اون چه که دیروز اتفاق افتاد سه مرحله داشته المرحله الاولى عسكريه یکیش نظامیه اول ما تبدا بقتل اردوغان حفظه الله اولین چیز این بوده که اردوغان که خدا حفظش کنه اونو بکشن و كانوا يعلمون انه في منتجع في عطلته و میدونستند که در تعطیلاتش در کدوم جا قرار داره و ارسلوا اربع طائرات چهار هواپیما فرستادن هواپیما جنگی فيها 40 من القوات الخاصه 40 نفر از نیروهای ویژه درش بوده لی عملية إنزال وأرسلوا طائرتين تضرب المكان ودوها وفي موافر إسانك جار ونجار بزنان فإذا حيا من الضربة الأولى أجر الضربة أولين جات في ذكرى بس ضربة دوه مية زمن بره يلقون القبض عليه ويقتلونه كد كأون داسير كنن وبكشنش هذه المرحلة الأولى مرحلة في مرحلة أول ثانية كان طبعا هي بدأت في الليل مرحله دومی میگه شبانه شروع شد التاسعة مساء نه شب شروع شد ان يراد لها في الساعة السادسة صباحا ان يكون كل شيء قد انتهى و هدف شونی بود تا شش صبح همه چی تمام بشه جهز لها الجيش الثاني والجيش لشکر دوم لشکر سوم الجيش الرابع لشکر چهارم في تركيا در ترکیه همه براش آماده شده و القواعد الجوية و پایگاه هوایی و قائد هذا الانقلاب هو قائد سلاح الجو والرهبر إن كودتهم فرمانده
من نيروهاي هوايي سابقه سابق المرتبط بي هو من يهود الدونما كي خودش هم از يهوديان دونمه هست مرتبط با يهوديان دونمه هست ومرتبط بي كلا الصهيونية في إسرائيل ومرتبط بالصهيونيسم در إسرائيل والصهيونية في أمريكا والصهيونيسم در أمريكا هم هستش وفي الوقت المحدد وطبعا جولين كان له رحلة للأسف سرية إلى منطقة الشرق الأوسط وجولين در همين حال فتولا جولين يك سفر سر مخفيانه داشته در خاورميانه والأسبوع الماضي در حفتة گذشته وضع النقاط على الحروف وأخذ المباركة لأن موافقته بيجير مليارات سوف كان يوم كبزودي مليارها دولار هم بشتحويل داده بشه قد أنفق على هذه المحاضرة وبارين كودتا مليارها دولار هم خارج شده ولا الفاشلة سبحان الله كل هذا التخطيط وكل هذه همين ترهيها همين مليارها وكل هذا الكيد همين ماكروفيري شيء ما يمكن أن يتصور قابل التصور أم نيش قد اطلعنا أنا وأخي على بعض تفاصيله كما نو برادرام بعض تفصيلات الموضوع بخبر شدي الحمد لله عندما كان أردوغان في مخبئه ميجي شكر خدا أردوغان وقتي كتر مخفي قهش بود نظن أن كنا أول الناس الذي تكلم معه. ميجي فكر مكانك ما أولين أفرادي بودين باش صحبات كردين. وتطمن عليه ولم أصهرتش اتمنان بدا كنين. يرد علينا من با تلفون وخدش بما جواب نداد. من تلفونه هو لكن بعد دقائق ميجي بعد كان دقيقة با تلفون ديگري بما جواب داد. تكلم معنا من تلفون آخر وتطمننا عليه لله الحمد ومطمئن شدیم که به شکر خدا زنده ومن ثم مجرد این آقایی که شما میبینید یک کوه تجربه افغانستان تجربات عجیبی داره سالها ممنون خروجه على شاشة تلفون صغیر میگه ظاهر شدنش به یک گوشی کوچک قام الحشود و ابطل المليارات میلیاردها رو باطل کرد لشکرها رو از باطل کرد با خاطر و ابطل الکید و الدبابات و مکر و فریب و تانک ها رو طائرات خرج الشعب بقضه و قضیده و كان في الشوارع ملت همه در اومد بیرون بزرگ کوچک اومدن بیرون في كل مكان در همه جا يجابه الدبابات بصدق با سین های خالی با سین های اوریان در مقابل تانک های سادن دوره العالی خاطر ظاهر شدن رئیسشون یه نقول هكذا اذا اتحد الشعب مع قيادته وقتی که ملت بار رهبرش با رهبرانش با فرماندهان رهبرانش متفق باشه این چنینه هكذا تكون والحمد لله أن مثلنا في هذه الدولة الحمد لله يجي مثال ما شكر خدا دارين دولات يعني دار العربية السعودية أن الشعب كملات ودولات يكيه متحد مع قيادته ملات ورهبرانش متفقا كما رأينا في تركيا هم شانك دار تركيا ديدين أن الشعب التركي المسلم متحد مع قيادته هم شانك دار تركيا ديدين كملات مسلمان تركيا شطور برهبرانش متحدان ولذلك ابطل هذا الكيد كل ذا ان ماكر ان توتي خمسة شو اللي هي ببضع ساعات ولابد ظرف كان ساعات ان توتي بسيار بزرق خمسة شو ان نتكلم ان شاء الله بالتفصيل في حلقة اخرى عن بعض التفاصيل میبینید که تجربه بسیار غنی داره تحلیلاش بسیار دقیقه و من آرزو میکنم که ایشون البته پیشنهاد کردم بهش که یک هفته یک ساعتی از وقت خودش رو به ما بده و مرد من رفتم دیدمش مرد بسیار بسیار با تجربه ای اینو ببینید بعد ساهران سیسی و بقیه ساهران دروگور ببینید چون ایشون نوشته که با مصری ها بر اینه رو حضرتت بسیط تلویزیون مصر بخندید ببینید که اینا چی میگن
على الوشوش وهيئة اللي بيقبضوا على أفراد الجيش وقيادات الجيش التركي هتلاقيهم قريب شبه جدا من الدواعش. این کوتاهیان میگن شبیه دواعش هستن مردم ترکیه یعنی طرفداران اردوغان یعنی داعش اللي بنشوفهم في الافلام اللي هم بيخرجوها هم نفس الهيئه ونفس الشكل اللي بيقبضوا عليه همون شکل دارن و مثل داعشیان ناراحته چون اینا خودشون کوتاهیان مصریه القيادات في الشارع للاسف يا استاذه دينا اللي نزل الشارع مش الشعب التركي دي تمثيليه میگه که این کلکچل میگه که اینی که خیابانا ناظر شده این نواشنامه اینا ملت ترک نیستن اینا کسان دیگه وانا حتى شفت في احدى القنوات التركيه جايبين صوره وثائقيه وحاطينها لمظاهره كانت في المغرب میگه من در یکی از فیلم‌های ترکیه دیدم که حتی این تظاهرات مال مغربه است مال ترکیه نیست شما رو بقدر ببینید ببینید و بخندید المظاهرة مش في تركيا ايوه الجانب الثاني اللي نزل هم الدواعش وهو استعان بيهم واعتقد ده السبب الرئيسي اللي خلى الامريكان يسرعوا بارجاع الراجل ده تاني انهم خافوا ان الحظيرة الموجودة هناك تطلع على اوروبا خب هنا سهران تلفزيوني سي سي سلام خسته نباشید آیا حقیقت داره از غذای شیعه نمیشه خورد غذای روسیشون حرامه از قصابی شیعه حرام گوشت بخریم اکثر علما بر اینن بنده تا حالا به این رأی نیستم برای که شیعیان بسم الله میگن یعنی به این فرع اینه که اگر شما شیعه رو امام شیعه رو مسلمان میدونید گوشتشو میشه خورد اگر مسلمان نمیدونید نه مثلا اینجاست سلام و رحمت خدا بر شما و شما بیشتر از شما و بینندگان درخواست دعابر سلامت مادر عزیزم دارم از خدا خانه این هستم که مشکلاتم را آسان کنید ای خدایا خدا مادر شما را شفا بده و مشکلاتون را آسان کنه و اینو سبب قرب شما به خداوند بگردان برمیگردد به عدالت حاکم از ترکا پرسان میکنیم چطور هستیم در وضع فعلی میگم خداوند رئیس جمهور از ما نگیره همگی میبالند به رئیس جمهورشان که در برابر ظلمی که در سوریه و در مصر و در فلسطین میشود عشق میبارد رئیس جمهور عشق میریزد وقتی که پادشاه مسلمان به خاطر امت اسلامی اشکی از او بریزد خودتان فکر کنید پادشاه مسلمان که به خاطر امت اسلامی اشک بریزاند اشک یک پادشاه عادل و اشک من و تو فرق میکند و دشمنی که در برابر ترکیه میبینیم از طرف اسرائیل استاب می شود در سازمان ملل و بعد از اینکه اسرائیل خاضی اعظم اسرائیل 27 دقیقه صحبت می کند
وبعد از او با گرمجوشی کف زده می شود و در این کسانی که کف می زدن از صحبت های صدر اعظم صفاق اسرائیل، کشورهای اسلامی و عربی هم رؤسای جمهورش اونجا وجود دارن، این هم کف می زنن. اما صدر اعظم ترکیه استاد می شود، میگه بزرگترین ظلمی است که امروز در حق بشریت شما مرتکب شدیم با یک صفاق خوناشام که با صحبت از او شما کف می زنین، تایید ظلم است و در برابری از او استاد می شود. حتی بیشتر از داد خبرش اجازه داده نمی شد که صحبت بکنه و چهره خوناشامی صدر اعظم اسرائیل و ظلمی که در حق ملت مسلمان فلسطین می کنن پرده برداری می کنن. چی تو از یک صفاقی که میگه من در قسمتهای غزه وقتی که عبور میکنم با تانگ لذت میبرم، به کدام قانونی بشر چنین صفاق و ظالمی برش اجازه داده میشود که در مجمع عمومی ملل متحد صحبت کنند؟ متاسفانه همه کف میزنیم. و وقتی که مجلس تق میکنه صدر اعظم ترکیه با کمال تاسف یک رئیس جمهور از کشورهای اسلامی با او بیرون نمیشود. خودتان فکر کنیم که امروز امت اسلامی به چی شکل توسط حکام ظالم، حکام خودفروخته و حکامی که با امت معامله میکند به چی شکل سودا میشود؟ یک رئیس جمهور و یا یک صدر اعظمی که از کشور اسلامی تمثیل میکند با امرای آقای اردوغان بیرون نمیشود از قاعه، تنها و تنهایی، ولی با کسی که خدا باشد و بجز از الله دیگه از کس خوف ندارد. وقتی به ترکیه برمیگردد موتر صدر اعظم بالای دست مردم استقبال می شود. عزت ما در دین ماست. جواب آخوند توسط مولوی نقشبندی. مراسمی که برگزار بوده مولوی عبدالعزیز تا هر مراسمیه وقتی وریه مولوی به صورت راننده وریه. حالا کجایی که مولوی هر مولوی بیه 10 نفر 20 نفر دنبال انتی مولوی سری منبر نندی آقا پایین نندی ته تکبیر. نه تازه مولانا عبدالعزیز حتی یک مولوی هم راندهش نبود، یک حاج حسین بود، حاج حسین طلاپروش بود خدا رحمتش کنه، حتی به خاطر مولانا عبدالعزیز زاهدان نشسته بود، بعد از پوت ایشون هم زاهدان ترک کرد بازگشت به سرامان، غالبا ایشون ایوروار میبردش ازش کمک میگرد. هم کسان دیگه خود مولانا ماشین نداشت مولانا عبدالعزیز و حتی تا زنده بود صندلی داخل خونه نذاشت. صندلی ها همین زمین کافیه، تلویزیون که به جا خودش. من ندید تو عرض کنم تا به حال مولوی عبدالعزیز و 20 نفر بیه سخنرانی بگوشی تکبیر بگوشن. ایشون بلوچی حرف میزنه؟ این نقشمندی ایشونه؟ ولی این شکل و شمایل که به بلوچ ها نمیخوره، مال کجاست ایشون؟ اما جا دارد سروران عزیز و ارجمند، جوانان عزیز، برای دفع شبهه از ذهن جوانان به عنوان یک طلبه میخوام جایگاه شرعی تکبیر رو خدمت جوانان عرض بکنم که مثل این که ما سوره مبارکه و الضحا رو فراموش کردیم، برای یافتن حجت شرعی تکبیر بایستی به این سوره مبارکه رجوع بکنیم. زمانی که کفار
خوشحال بودند که روزهای انگشت شماری بر محمد رسول الله وحی نازل نشد. کفار گفتند وزعه شیطانه و قلاه، محمد رو شیطانش دیگر رها. نه اون یه موضوع دیگریه، این کجا اون کجا، حالا این اختلافات داخل نشین بهتره، اون یه موضوع دیگه میگه، شما یه موضوع دیگه جواب میدی. برازه خواهش میکنم کلیپ هایی که میپرسید قبلا شرح بدید چیه، یعنی در زیر نویس میدید که موضوع چیه، مفصل حداقل یک ساعت دو ساعت. ایرانیان در سوریه، یعنی این کافی نیست. که ناچارشون دروغاشون فاش کنن. لا يفل الحديد الا الحديد ومن اغرق اهلنا في حلب القتل سنذيقه الموت والقتل والتشريد. هذه هي الكلمات التي ارسلها جيش الفتح بعد تشكيله بايام عبر قوات المدافع ليعلن معركه كبيره تشمل جل محاور ريف حلب الجنوبي. كان اهم تلك المحاور خداوند حلب بيروس كنه ورافزيون الشكاس بده محور خان طومان ذو الموقع الاستراتيجي الهام نظرا لقربه من طريق حلب دمشق الدولي. بدأت المعركة بتمهيد كثيف انطلقت بعده كتائب انغماسيين من جبهة النصرة وجند الأقصى والحزب الإسلامي التركستاني لتشتبك مع النقاط الأمامية للعدو، لكن المفاجأة التي لم تكن في حسبان الميليشيات الرافضية وتسلل مدرعات مخففة قادها الاستشهادي رودخا خلف نقاط العدو لتنسف مقر عملياته. في النصرة باصطحاب خان طومان بدأت بالخالدي، تم تحرير الخالدي وتم اليوم تم تحرير خان طومان. أربع محاور مع أسود جند الأقصى وأسود التركستان وهذه هي المصيريين اینا لم يمزق فجر يوم اینا سقط شده های رافضیانند الجمعه الا وخان طومان محرره بالكامل من الميليشيات الرافضيه التي لم يبق منها الا جثث عناصرها وحطام الياتها المتناثره هنا وهناك. دوستانی که در زیرنویس برنامه اظهار محبت میکنن، از ترکمن صحرا، از سرامان، از نیکشهر، خدا خیرشون بده. سلام پدر بزرگ، ماه رمضان که مکه بودی گزارش زنده شما از شبکه امریکا پخش شد، خیلی خوشحال شدم. چرا الان برای ما اون گزارش رو برای بینندگان پخش نمی کنی؟ یک بار پخش شده کافی، چشم سعی میکنم انشاءالله دوباره پخشش کنم اگه خدا توفیق بده. آی دکتر، خانواده خانمم شیعه مشرکن، اگه برم خونه شون میتونم غذاشون رو بخورم؟ به نظر من بله، بنده تا الان برخلاف اکثریت اهل سنت، اکثریت علمای اهل سنت که غذاشون درست نمیدونن، من غذاشون برای که بسم الله میگن و بعد امامشون مسلمان هم، اگرچه عقیدهشون عقیده اسلامی نیست، عقیدهشون عقیده جاهلانه، عقیده مشرکانه. سلام، علی هدایت شده هستم از تهران. اگه تماس نمیگیرم بخاطر اینکه همه را این حکومت شنود میکنم، فهله این شکی نیست، بعدا مصاحبه ایجاد میکنم بدون شک.
دوستانی که در هر چند مدتی ما دوستان از دست میدیم، ولی لذا بنده میگم هرگز با تلفن شخصیتون تماس نگیرید. الله شما را خیر بده که مردم را از گمراهی و ضلالت نجات میدید. میخواستم بدونم چند ساعت بعد از نماز عشاء میتوان نماز شب خون؟ هر وقت، ساعت خاصی نیست. هر نمازی را که بعد از نماز عشاء میخونید اون جزء نماز شبه، لیکن بهتر اینه که در سورس اخیر شب باشه و بهتر اینه که بعد از خواب باشه. اما حتی بدون خواب هم خوندی مشکلی نیست. مذهب شما چیست؟ مذهب ما اهل سنت و جماعته. روز قیامت خداوند از عقیده سوال میکنه، از مذهب فقهی سوال نمیکنه. آیا رسول خدا مذهب داشت؟ رسول خدا دین داشت. مذهب بعدا ایجاد شده. یا اینکه الله متعال توصیه به رسول خودش داد که همانند حضرت ابراهیم موحد باشد بدون که هیچ مذهب پرغی بدون هیچ شد. من مذهب ندارم، فقط موحد هستم. آیا مشکل دارید؟ دین نه، همین کافیه. همین کافیه. مذهب بر کسی که رفته مذهب خونده. یه نفر میره در مذهبش، مذهب تخصصه. عامی مذهبش مذهب عالمی که بهش فتوا میده. مذهب یعنی چی؟ یعنی فتوا، یعنی طریقه تفکر، یعنی طریقه عمل در عبادت ها. عالم چطوری بهش فتوا میده؟ به اون عمل میکنه. پس عامی در واقع نمیتونه صاحب مذهب باشه. عامی مقلده. مذهب مال عالمه. و یه انسان میره تخصص پیدا میکنه در مذهب شافعی، مذهب حنفی، مذهب حنبلی، مذهب هر مذهبی از مذاهب درست. اون صاحب مذهب، صاحب نظر یعنی. یکی میره در هر چهار تا تخصص پیدا میکنه، نگاه میکنه کدومی که قوی تره و هکذا. مذهب دلیل اینا مسئله جزئیه. مهم اینه که عقیدت درست باشه، تابع کتاب سنت باشید، موحد باشید، خرافات و شرکیات شیعه رو قبول نداشته باشید و بقیه مشرکانو. این کافیه. با خدا توفیقتون بده و شما را از پیشاهنگان موحدان در تهران بگردانه. کسی که ایستاده ادرار میکند و کسی که پیاز و سیر میکند مسجد میره، حکمش چیست؟ ایستاده ادرار کردن خلاف سنته، بر خلاف سنته، لیکن در حالت ضرورت مشکلی نیست. کسی که پیاز و سیر میخوره به خاطر بوی دهنش نباید بره مسجد. توجه میکنید؟ بعد ادرار ایستاده کردن در بر پاها درد میاره در دراز مدت. در هر چیزی تقید به سنت بهترینه. پیامبر خدا صلی الله علیه و آله میفرماند کسی که پیاز و سیر خورده به مسجد ما نزدیک نشه. خب اونی که سیگار میکشه چی؟ من باب اولا. اونی که تنباک میگیره تو دهنش میذاره چی؟ من باب اولا. اونی که تریاک میکشه چی؟ من باب اولا. مسجد جای پاکیه. کلیپ هایی که شهر داده نمیشه که چیه، من معذورم که، یعنی نه، لطفا بنویسید که چی هست تا من بدونم چیه. از این لحظه اسکایپ و تلفن ها رو هم باز میکنم. الو بفرمایید. الو سلام علیکم الله زاده. علیکم السلام رحمت الله. سلامت باشید. شما پشت نده کافیه، شهادت هم جای خودتون. آره دیدی شناختمه. فوری شروع کرد پشت دادن. فوری شروع کرد پشت دادن که بره رو ار پشت بده. تابلو شدی دیگه، خجالت بکش. الو بفرمایید. سلام بر شما. آقای مسعود کی؟
مسعود کی؟ مسعود کی؟ تا بشناسن. خب آقای مسعود از تهران بفرمایید. بشه یک مسئول یک شریعت پلیس شریعت یک شهری مثلا در استان بلوچستان فرض بفرمایید در تصور یه تصوراتیه، اگر فرض بفرمایید من بیام یه سیگاری گوشه لبم باشه و دارم سیگار میکشم، واکنش شما در مورد این کار من چه خواهد بود؟ چش. اگر سوکی برای این دارید لطف بفرمایید برای من مشخص بفرمایید. چشم، خواهش میکنم. بنده در چنین جامعه‌ای حاضر نیستم که نبودم که مجلسش برم، میرم دادگاهش رو قبول میکنم در جامعه شرک زده و فلک زده ای که همه چیزش چپه، میرم از سیگار حرف بزنم. تا اساس درست نشه، تا بنیان جامعه درست نشه، به مسائل جزئی پرداختن الکیه. این یک. دومی که انسان در زمان پیغمبر یه نفر شراب میخورد و نمازم میخوند، بعضی لعنتش میکردن، گفتن نه نفریش نکنی، گفت آخو شراب میخوره، گفت نماز که میخونه نمازش از شرابش از شراب بازش خواهد داشت. این نصالات تنها عن الفحشاء والمنکر، نماز انسان رو از منکر باز می از فحشا منکر باز می داره. یعنی که همیشه انسان با سازنده باشه. و ببینی الان در اروپا که اصلا به دین اعتقاد ندارن، یادتون میاد سالای مثلا 30 سال پیش 40 سال پیش تو هواپیما سوار میشنید، تو با اتوبوس ها سوار میشنید، این سیگار یا سیگار میکشن، چقدر انسان اذیت میشود. الان در اروپا شما در ساختمان عمومی نمیتونه سیگار بکشی، در دفتر نمیتونه سیگار، کارمندا وقت سیگار کشنه میرن بیرون. علاج اینجوری آرام آرام. میدونی که شراب در اسلام که ام الخبائث در 3 مرحله تحریم شده، اگه بنده به مثال، من که دنبال قدرت نیستم ولی مثال عرض میکنم، کاری باشم میام از اساس شروع میکنم، توحید رو درست میکنم، دین رو درست میکنم، ایمان رو درست میکنم، بعد این چیزهای فرعی رو میپردازم. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم، پیغمبر خداست، اشرف الخلقه، بزرگترین مربی تاریخ بشریته، 13 سال کامل ایمان مردم درست میکنه. وقتی که ایمان درست کرد در مدینه که یک حکم نازل شد، فاجتنبوا، از شراب اجتناب کنید، به مجرد اجتنبوا شد مردم شرابشون تو کوچه ریختن. تمدن غربی نتونست این حل کنه، امریکا شراب حرام کرد، کشته ها داد، زندانی ها داد، داخلش ناچار شد دوباره بازش کنه. تا قلب درست نشه بقیه همش الکیه. انسان از داخل درست میشه نه از بیرون. قانون چوبه، با چوب فقط درست نمیشه، خود انسان از داخل درستش کن بعد ببین چی میشه. این تفاوت اسلام با دیگرانه. با سلام، هدف شما شیعه ستیزی چقدر به دین، چقدر به دین ربط داره، چقدر به سیاست؟ حتی من اعتقاد به جدایی این دو دارم. دین یعنی که به کما رسیدن، سیاست اینه مسئله زمانی. نه دوست عزیز، من هدفم شیعه ستیزی نیست، شما اجتماع میفرمایید. تشیع مجموعه شرک رو در جامعه حکومت کرده، جامعه رو خراب کرده، دین رو خراب کرده، کل اسلام رو خراب کرده. خب اینو باید درست کرد. اصل تشیع چیه؟ دوستی اهل بیت. هست مسلمانی که اهل بیت دوست نداشته باشه؟
اما این شرکه ها و این سیاست بازهایی که از ادیان دیگه ها گرفته و آوردن و ارتشایی کردن هیچ ربطی به دین نداره. اما دین و سیاست جدا باشن نباشن این موضوع دیگریه، جداش هم بکنی جدا شدنی نیست. امروز در غرب جداش کردن، جدا شدنیه. دین شده ابزار سیاست، کلیساها نبودند که بوش آوردن. این قصهش طولانیه. دینی که به کما برسه به درد نمیخوره، دینی که به درد جامعه نخوره، به قول نیچه اون البته راجع مسیحیت میگه، میگه به درد یک بز لنگ شکسته نمیخوره، دینی که جامعه رو درست نکنه به درد نمیخوره، باید انداختش کنار. شما عکس ولایتی اینا رو فرستادی بود توضیح ندادی که اینا چیه. بنده و امثال بنده ما خیرخواه شیعه هستیم. شیعه رو آخوند شکار کرده، توحیدش رو به شرک مبدل کرده، قرآن از دستش گرفته مفاتیح بهش داده، اون شیعه مذهبی رو البته به دین وسیله 90% شیعه رو به دین کرده. 90% شیعه رو شما نگاه کنید اصلا دین خبری ندارن. بیدین ترین کشور مسلمان ایرانه، که ایران کشور اسلامی نیست، مثال عرض میکنم. فرق تشیع و تسنن از دید شما چیست؟ یک، توحید و شرک. تسنن تابع رسالته، تشیع امامت رو درست کرده به علیه رسالت، علیه این بازی میکنه. شما به شیعه راستین بارها اشاره میکنید و قبول دارید. شیعه راستین یک سنی راستین، اهل بیت، همه اهل بیت پیامبر همشون تابع کتاب سنت بودن. یک نفرشون به امامت و عصمت و ولایت و این چرت پرتایی که بعداً صفوی و غیر آل بویه درست کردن معتقد نبودن. شما ظاهرا شیعه رو دین نمیدانید، ولی بارها در سخنرانی گفته شیعه واقعی علی. بعد شیعه واقعی علی یک ببین در اون موقع تشیع برای یک حزب بود، شیعه علی و شیعه معاویه، شیعیان علی و شیعه، هر دو سنی بودن، هر دو تابع کتاب سنت بودن. جنگ علی و معاویه بر سر امامت و عصمت و ولایت نبود، بر سر اون چیزی که امروز شیعه از دنیا میخواد نبود. تشیع بعدها منحرف شد، در چهار مرحله تغییر پیدا کرد. امروز تشیع هیچ لب و تشیع اون چیزی که در ذهن مراجع شیعه هستش هیچ ربطی به اسلام نداره. مجموعه شرک، مجموعه از غلو، مجموعه از افراد. اگه شما میخواید شیعه واقعی باشید به قرآن چنگ بزن، یک، بعد چند تا کتاب بخون تا سیر تحول و تشیع رو بدونید. مگه مسیحیت برادر ارجمند این بود؟ حضرت مسیح اینه که پاپ نشون میده؟ حضرت موسی موحد مسلمان اینه که خام نشون میده؟ اینا که دنیا رو که دین رو عوض میکنن در طی قرون به مرور زمان تشیع می سرنوشت گرفتار شده. اگه میخوای این موضوع رو بدونید، ببین شیعیان منصف در این مورد چه گفتن. شیعیان منصف امثال آیت الله برقعی نوه امام رضا در کتابش عرض اخبار و اصول بر قرآن و عقول یا بطشکن، واقعا ایشون بطشکن بود، این کتاب بخون. البته این کتاب ممکنه در ابتدا برای سنگین باشه، یک کتاب ساده تر بخون. شیعیان جهان بیدار شوید، مال موسی موسوی، دکتر موسی موسوی. بعد شیعه و تشیع هم مال ایشون. اگه جلو بیشتر خواستید، دقیق تر خواستید، بررسی نصوص امامت از استاد حیدرعلی قلمداران قومی که دکتر شریعتی ایشون رو استاد خطاب میکنه، همیشه از محققان و مصلحان بخونید، نه از کسانی که خمس بخورن، نه از کسانی که تشیع رو یک دکان کرده اند. اینها با اهل سنت فرقی ندارن، شیعه هن اندر فقهی فقط میکنید، هنفی شافی مالکی نیستن،
و این خیلی مهم نیست. اصل الان تشیع، تشیع آخوندی، تشیع حوزوی مصیبتش در شرکشه، در عقیدهشه. نه علا یاری شیعه، نه شیعه است، نه سنیت، نه مسلمان، نه ایرانی. نه اشتباه میفرمایید، علا یاری یک شیعه داعتشه ولی فکر میکنه علی آباد شهریه، اما عقلش کمه و خباست مراجع رو نداره. میدونی مراجع بازی میکنن، میدونن این چرت پرتا فقط بر عوامه. شما فکر میکنی این اعتقاد دارن؟ دکان باز کردن. اما این که شما برای خمینی جانتون رو فدا میکنید، جانتون در راه علکی فدا میکنید. بنده هم زمانی فکر میکردم که خمینی انسان خوبیه، دقت میکنید، وقتی در عراق بود باشه مخاطبه میکردم. آقای محمد سلام بر شما، بفرمایید. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. آقای محمد از قزاقستان، درسته؟ بله استاد عزیز، حال شما چطور است؟ الحمدلله شما پرسن، شما استاد عزیز خوبید؟ احوالتان خوب است؟ سلامت باشید. اهل بیت همه خوبند؟ خیلی متشکرم. الحمدلله که ما خیلی که میشد که یعنی که در رمضان شما رو دیده، اما که الحمدلله که برنامه های زنده شما رو ما این روز که یعنی که تماشا میدیم. جزاکم الله خیره. بارک الله فیک. ماشاءالله جزاکم الله خیره. استاد عزیز ماشاءالله که در این برنامه‌های خوب شما، الحمدلله که بعضی انسان هستن که یعنی که این برنامه‌های شما خیلی دور هست، یعنی که جاهل ماندن این روز نعوذ بالله. من استاد عزیز الان که مثلا در یکی از اهل بیت خودمون، یکی از برادرای پدر خود رو یعنی که دنیا رو وداع کرد، دنیای یعنی که آخرت سفر کرد، ما اون رو یعنی که مثلا بردیم در قبرستان، یعنی که بخاک سپاردیم، این روز که برگشتیم یعنی که شاید که مثلا این روز سه باشد، اما که ما مثلا که کشور ما تاجیکی که ما در این قزاقستان یعنی که زندگی میکنیم، ما همیشه یعنی که این برای ما عادت شده است که یعنی که بعد از وفات کردن آن میت ما باید که سه روز بعد از بامداد، بعد از عصر برای وای آیت خونیم، یعنی که باید که حتما باید یعنی که ناز بلای یعنی مانند فرض شده که هسته که باید که ما رو برای وای آیت خونیم، یعنی که برای وای دعا کنیم. اما که مثلا بعضی که ایمام های که جاهل هستن نعوذ بالله، یعنی که در اونجا سرکشی میکنن که مثلا که یعنی که میگوشی این میگوین که یعنی که ما از مذهب ابو حنیفه هستیم، دعوای ابو حنیفه میگن، اما که برای اونها میگن که حتی که ابو حنیفه خودشان یعنی که گفتی هستن که در بالای قبر آیت خواندن این یک مکروه هست، اما که نعوذ بالله میگن که شاید که یگان یهودی این سخن در بنام ابو حنیفه نمیسته باشد. باور کنید که الان ما در یک همین خیلی محفل شستیم، یک امامی که دعوا میکنند، یعنی که دعوای محراب میکنند، محرابی که در آنجا باید که نماز مردم خواند، اما که همه مردم یک طرف، اما که وای یعنی که مثلا که شما جاهلید، شما یعنی که در بالای نسکی خود محسمید شد، نماز شما نماز نیست، شما یعنی که مانند انسانی که به نماز هستید هم خیلی هستید. باور کنید که اینقدر سخنهایی که ناجو شد که مثلا که من اون محفل رو ترک کردم، یعنی که آمدم که کانال شما رو باز کردم، یعنی که کانال شما رو تماشا کنم، یعنی که تا این که کمی هم که باشه روح ما یعنی که آرام گیرد، یعنی که ما آرام شمیم. باور کنید که ما تا حتی که مثلا همیشه یعنی که میخواستیم که همیشه آرامی، یعنی که در بین ما یعنی که آرامی باید که یعنی اختلاف، یعنی که مثلا که یک بهرمند یعنی که از بین بردن امت محمد صلی الله علیه و سلم است، اما که ما هم میخواهیم که یعنی که مثلا که همین یعنی که ما اتحاد باشیم، یعنی که از بین ما اختلاف دیگر کارها دور شد، یعنی که امامی که مثلا که یگان علم ندارد، اما که دعوای محراب دعوای امامگی میکنند، باور کنید که ما نمیدونیم در دست این خیلی امام چیکار کنیم. استاد عزیز ما باید که چیکار کنیم؟ یکم و دوم که یعنی که مثلا که اگر که شما در پس اون امام یعنی که نیت کرده نماز خوانده باشید، مثلا
آن امام اگر که به آخر سوره فاتحه رسد، اگر شما بلند که آمین گوید، نعوذ بالله، که آن امام سلام میدهد برمیگردد به سوی قوم، یعنی که میگوید که من امام باشم، باید که شما مثلا که بلند آمین نگوید. و دوم این که مثلا استاد عزیز، اگر که ما بعد از نماز، بعد از نماز فرض، یعنی که میگیم که تسبیح ما، یعنی که بعد از نماز فرض گیم، اما که وای نمیمونن، یعنی که میگوید که باید که شما نماز فرض رو خوند، نماز سنت رو خوند، باید تسبیح گیم 33 بار سبحان الله، 33 بار الحمدلله، 33 بار الله اکبر، لا اله الا الله وحده لا شریک له، تا آخر خونیم، آیت الکرسی رو خونیم، یک امام یک آمین میکنیم، یک دعا میکنیم، پروردگار نمازهای ما یعنی که به درگاهت قبول کن گفته آمین میکنیم. و بعد از وای حتما که باید که ما برای مرده های خود مثلا که آیت خونیم. اگر که ما آیت نخونده، اگر برای برویم در اون چه در اون مسجد، یا یگان جنجال میشد، یا که شما وهابی میشد، یا که سلفی میشود، یا که دیگر چیزها. اما که ما نمیدونیم در دست این خیلی امام ها چیکار، در دست این خیلی امام ها چیکار کنیم. مثلا که امروز نعوذ بالله که باید که در مسجد قوم، یعنی که به سوی مسجد دعوت کنند، اما که با این خیلی کارهای اختلافی، با این خیلی کارهای یعنی که بدعتی باور نید که در مسجد هم یکان قوم نمونده است. نمیدونم که دیگر چیکار کنیم استاد عزیز. کمی در همین باره یه بار رفشنی اندازد که باور نید که من خیلی خسته شدم، سرم درد کرد در این محفل. الان خسته من در همه خیلی محفل ها. یعنی که بشکونه هستن که الحمدلله که در سعودی خانگی هستن، اما که آنها برای آنها میخونن، مثلا که شما ها به پول امریکا و به پول دیگر خانگی هستید، گفتی سبحان الله، بالا اینها این خیلی تحقیر میکنن، باید که گپ اینها رو گوش کردن نشود، نمیدونه که بعد ما گپ باید کی رو گفت کنیم. گپ دم به همین امام به علم گریم رویم، اما که یا گپ اونها رو گوش کنیم، باور کنید که نمیدونیم چی کار کنیم که ما در این راه خلاص میشویم. باور کنید که در مسجد همان امام قدید دو فرزند خودش مان، اما که دیگر همه قوام برامادن دیگر مسجدها برفتن. چشم، توضیح میدم انشاءالله. جزاکم الله خیر استاد عزیز، سلامت باشید. یعنی که با این خسوال ها، یعنی که ما شاید که یعنی که فکر عقیدی شما را یعنی که خسته کنانم، اما که نمیدونم که ما هم خسته شدیم، از همین سبب برای شما این سوال ها را دادم انشاءالله. خیلی متشکرم از شما. این از غربت اسلامه، این از غربت اسلامه که انسان به سنت ها که عمل بکنه، متاسفانه این چنین مورد هجوم قرار میگیره. لیکن برای اینکه فتنه بپا نشه، جنجال نشه، درد سر درست نشه و شما مورد اذیت و آزار قرار نگیرید، آمین بلند نگو. مثلا تا جایی که امکان داره 102 و قاربو و حتی تسبیح ها رو بعدن بگید، مشکلی نیست. مهم اینه که بر نسبت به این مسائل کوچک خودتون رو مشکلات مواجه نکنید، اونم در کشوری که متدینان زیر فشاران و چه بسا که امام مسجد جاسوسی بکنه مثلا. و دعا کردن برای میت خوبه، لیکن نه به این شکل بد ایش. عزاداری میت، اینکه به یک جشن و یک عادت مبدل بشه، این نادرسته. لیکن شما وقتی در چون شرایطی قرار دارید، سعی کنید به هیچ نحوی جنجاش نشه، فتنه نشه. دوستان یکی دو دقیقه دوباره برمیگردم.